هر کسی که یه بار توی جنگل آتیش درست کرده باشه میدونه که درست کردن آتیش اصلا کار راحتی نیست. باید کلی چوب خوش از جای مختلف جمع بکنیم، ژل آتش‌زا بریزیم برای اینکه آتیش بگیره، الکل استفاده بکنیم، هزار تا کار بکنیم، گاهی اوقات بازم آتیش جور در نمیاد، درست نمیشه. ولی خب توی تابستون میشتیم که معمولا جنگل‌ها راحت آتیش میگیرن، جنگل‌های گلستان، جنگل‌های زاگرس، جاهای دیگه، همه جای دنیا، توی آمازون. قضیه چیه که جنگل‌ها توی فصل گرما اینقدر راحت آتیش میگیرن؟ این سوالیه که از دوست خوبم حمیدرضا میرزاده، کارشناس محیط زیست، پرسیدم. تمرین سبک زندگی سالم برای رسیدن به 100 سالگی در مجله چند رسانه‌ای 100 سال سلامت. زندگی بر پایه اصول محیط زیست و توسعه پایدار رو در سیاره آبی یاد می‌گیریم. آتش‌سوزی جنگلی اتفاقیه که ما این چند ساله خیلی زیاد شاهدش هستیم. اتفاقای تلخی هم افتاده، همه خب در جریانیم. موضوع این هستش که چرا تو تابستون و پاییز بیشتر این اتفاق میفته؟ خب طبیعیه، معمولا تو این فصل‌ها برگ خشک و علف خشک و اینا توی جنگل و البته مراتع، فقط جنگل ها نیست، تو مراتع هم اتفاق وجود داره و این علف خشک و برگ خشک خودش یه ماده سوختنیه که سریع میسوزه. حالا چرا جنگل آتیش میگیره؟ اونجوری که سازمان منابع طبیعی میگه که بیشتر از 90% آتش‌سوزی جنگل‌ها عوامل انسانی داره. عوامل انسانی مثل چی؟ مثل یه سری سهل‌انگاری‌ها، ممکنه ته سیگار بندازن تو طبیعت، یا اینکه مثلا آتیش روشن کنیم، توی کمپی رفتیم آتیش روشن کنیم درست خاموشش نکنیم، یا حتی قبل اینکه بخوایم خاموش کنیم باد بزنه، آتیش ما در واقع گسترش پیدا بکنه به عرصه طبیعی. بعضی وقتا هم عمدیه، بعضی وقتا هم بعضیا برای به دست آوردن زمین، اینکه مثلا این زمین چون جنگلیه بهشون واگذار نمیکنن، بعضیا ممکنه این کار بکنن که عمدن آتیش بزنن که صاحب زمین بشن، که بگن دیگه جنگل نیست و صاحبش بشن. این همه این اتفاقا هست. بعضی وقتا هم کشاورزا باقی مونده در واقع محصولشون رو برای اینکه دیگه نخوان هزینه تراکتور و شخمای آنچنانی بدن آتیش میزنن و خب این آتیش میتونه گسترش پیدا بکنه. پس 90% عوامل انسانیه. یه وقتایی هم گفته میشه که مثلا مسائلی مثل صاعقه میتونه باعث آتش سوزی بشه، که خب این آتش سوزی هم که اگه از صاعقه اتفاق بیفته میتونه خیلی معمولا گسترش پیدا نکنه، چون معمولا بعد صاعقه بارون داریم و خب اگر آتشی اتفاق بیفته بارون رو مهار میکنه. یه موضوع دیگه ای که هست مثلا میگم وجود شیشه در طبیعت، یعنی مثلا بطری شیشه‌ای که رها شده در طبیعت مثل ذره‌بین عمل میکنه و خب ذره‌بین بچه بودیم یادتونه مثلا با ذره‌بین میتونیم کاغذ بسوزونیم، میتونه این کارو بکنه. درباره این قضیه شواهد خیلی محکمی نداریم، خب موضوع محتملیه. وقتی جنگل آتیش میگیره چه اتفاقی برای محیط زیست و موجودات زنده اون میفته؟ بعضیا میگن آتش سوزی برای جنگل مفیده. این باور درسته؟ خب تصاویرش رو حتما دیدیم، تعداد زیادی از گونه‌های زنده مثل خزنده ها، مثل پرنده ها، پستاندارای کوچیک تو این آتش سوزی از بین میرن. خیلی تصاویر ناراحت کننده هم هست. خب طبیعتاً خیلی از گیاهای جنگل هم میسوزن. شاخص ترین هاشون معمولا درخت ها هستن که خب خیلی دیرتر هم میسوزن و طولانی مدت‌تر هم میسوزن چون ماده سوختنیشون چوبه. این خب یه اتفاق از هرم الشمس دیگه. اما اتفاق بعدش میفته، اتفاق مهمتر بعدش میفته، بعد از این آتش سوزی. بعضیا معتقدن که این آتش سوزی به نفع جنگل، کربن به خاک میده، نمیدونم باعث میشه که بعضی از بذر گیاها مثلا بذر درخت‌ها مثل بلوط که پوستای سفتی دارن شکسته بشه یا سوخته بشه، فرصت در واقع رشد بیشتری رو به اون بذره بده. برای بعضی از گونه‌ها بله درسته، اما توجه بکنیم وقتی که داریم از جنگل صحبت میکنیم فقط از درخت‌ها صحبت نمیکنیم. جنگل یک اکوسیستم مهمه که درخت‌ها خب بیشتر از هم به چشم میان و شاید شاخص‌تر هستن، ولی خیلی از گونه‌های گیاهی ما داریم در جنگل‌ها، اصطلاحاً میگیم در زیر اشکوب جنگل‌ها، اون کف جنگل‌ها، که اونا هم خیلی مهمن. یعنی اون بعضی وقتا یک علف کوچیکی که نهایتاً 2 سانت رشد میکنه اهمیتش به اندازه یک درخته از نظر ژنتیکی، چون تعدادش خیلی کمه. خیلی از اونام از بین میرن.
وقتی که این اتفاق آتش سوزی میفته، بعضی از گونه‌هایی که اصطلاحاً میگیم گونه‌های فرصت طلب که در رقابت با گونه‌های دیگه هستن، اونا فرصت بیشتری دارن برای رشد و نمو. اینجوری اونها غالب میشن توی جنگلی که سوخته است. یا بعضی از گونه‌ها به کل ممکنه از بین برن در یک محدوده و خب بازگشتشون خیلی خیلی دشواره. گاهی وقتا اصلا هیچ اتفاقی هم میتونه نیفته. از طرف دیگه یه اتفاق دیگه هم توی آتش سوزی جنگل میفته، اونم اتفاقی که درباره خاک جنگل رخ میده. این به خاطر دمای زیاد آتش سوزی این ترکیبات شیمیایی خاک ممکنه به هم بخوره. بعضی وقتا نمک‌های غیر محلولی که اگه آب بریزن، مثلا باعث آب روشون بریزه، باعث شوری خاک نمیشن، در اثر این گرما تبدیل میشن به نمک‌های محلول و ممکنه به شوری خاک منجر بشه. یا بعضی از ساختارهای خاک که خیلی مهم هستن برای رشد و نمو گیاهان ممکنه به کلی از بین برن یا تغییر شیمیایی بدن و خب همه اینها باعث میشه که ما با یک جنگل جدید، با یک عرصه جدید روبرو بشیم که ممکنه گونه‌های گیاهیش به کلی تغییر بکنن یا بخشی از گونه‌های گیاهی زیرشکوب مخصوصا اونا تغییر بکنن و خب این اتفاق خیلی بدیه. پس به نظر میرسه آتش سوزی جنگل تبعات وسیعی داره. تو دنیا چیکار میکنن برای اینکه جنگل آتش نگیره؟ برای اینکه جنگل آتش نگیره خب یه کارهای عمومی هستش که انجام میدیم. من اون ممنوعیتایی که تو جنگل آتش روشن نکنیم، مراقب باشیم، نمیدونم همین یه سری ممنوعیت اینجوری، یه وقتایی هم یه چیزهایی هم اجتناب ناپذیره. بالاخره حالا تو کشور ما کمتر اتفاق میفته. تو بعضی از کشورها با یکم بالا پایین شدن دما آتش سوزی جنگل ها ممکنه اتفاق بیفته و خب اونها برای اینکه جنگل هاشون رو از دست ندن، حالا جدا از اینکه خود جنگل ارزش داره، خیلی از شهرها، خیلی از فعالیت‌های اقتصادی هم به جنگل وابسته هستن یا در کنار جنگل هستن. خب آسیب‌های اقتصادی، آسیب‌های جانی و در واقع سلامتی هم به مردم وارد میشه، باید بتونن کنترل بکنن. خب مثل همین که توی شهرها ما آتش نشانی داریم و خب آماده هستن که اگه جای آتش گرفت بیان خاموش کنن، برای جنگل ها هم یگان در واقع اطفای حریق در نظر گرفته میشه. هلیکوپتر دارن، تجهیزات خاص خودشون رو دارن، نیروی آموزش دیده دارن و خب مسیرهایی که پیش بینی میکنن که اینجا برای دسترسی به در واقع عمق جنگل تعبیه میشه موقع مواقع آتش سوزی، خب اونها رو پیش بینی میکنن. یه برنامه ریزی بلند مدت. بعضی وقتا هم ما اصطلاحاً بهش میگیم آتش بر، یعنی آتش تو عرصه طبیعی اینجوری داره رشد میکنه، داره حرکت میکنه، میاد به سمت جلو، به خاطر اینکه علف و درخت و اینجور چیزا اینجا هست میسوزن تا میان به سمت جلو. ما بیایم اینجا یه قسمتی از خاک رو شخم بزنیم، حتی خیلی حساب شده، یه تخصصی هستش این کار، یه قسمتی از خاک رو شخم بزنیم، در واقع بخش اون گیاهای اونجا رو سعی کنیم حذف کنیم که اگر آتش سوزی شد به اونجا که میرسه خب دیگه ماده سوختنی نیست، دیگه پیشروی نمیکنه. این هم یه جور برنامه‌ریزیه. کلا موضوع آموزش خیلی مهمه برای مردم و خصوصا صنایع، خصوصا کشاورزها که خب بیشتر درگیر هستن، این کارا رو انجام میدن. تو کشور ما خب بعضی جاها خب از آتش بر استفاده میکنیم، یگانه اطفای حریق داریم که حالا متاسفانه خیلی بهش در واقع بودجه داده نمیشه، ولی خب خوشبختانه هلال احمر و نیروهای ارتش و سپاه و اینا معمولا میان کمک میکنن. ما باید یه برنامه‌ریزی اینجوری داشته باشیم. دولت و آتش نشانی و اینا رو بهتره فراموش بکنیم. برای آتش سوزی جنگل چه کاری از ما برمیاد؟ ما معمولا کاری که میتونیم انجام بدیم، به عنوان افراد عادی جامعه دارم میگم، کاری که میتونیم انجام بدیم این هستش که به محض اینکه اگه آتش سوزی دیدیم حتما به اون مسئولای مربوطه، حالا چه تو محلی که زندگی کنیم یا حالا مسئولایی که مسئولیت کشوری دارن اطلاع بدیم. یعنی مثلا شماره تلفن 1404 برای سازمان منابع طبیعی هست، همین اورژانس جنگل هست،
جنگل و مرتع هست. شماره 1440 برای سازمان حفاظت محیط زیست شماره تلفن، از هر تلفنی که بگیرید سریعا شما رو وصل میکنه به اون مسئولای مربوطه اونجا، یا پلیس یا در واقع استانداریا، دهیاریا، هر کسی که مسئول اون محل است سریعا اطلاع بدیم. اینو بدونیم هر چی سریعتر اطلاع بدیم بیشتر به نفع جنگله. و این نکته یه کاری رو نباید انجام بدیم اگر آموزش ندیدیم، اگر تجهیزات نداریم، اگر به محل آشنا نیستیم، خواهش میکنم به هیچ وجه خودمون رو نزنیم تو دل آتیش، چون آتیش عرصه‌های طبیعی غافلگیر کننده است. یهو آتیش دور میزنه، ما متوجه نمیشیم پشتمون آتیش گرفته، جلومون آتیش گرفته و ما گیر میفتیم وسط یک حریق. یا دود حاصل از آتیش بسیار خطرناکه. این چیزی که دارم میگم در حد سوختگی سطحی نیست، خطر جانی هستش. متاسفانه ما افراد آموزش دیدمون بعضی وقتها ممکن غافلگیر بشن، وای به حال مایی که آموزش ندیم. پس به هیچ وجه وارد عرصه‌ای که آتیش گرفته نشید. کاری که میتونیم انجام بدیم این هستش که از گروه هایی که آموزش دیدن توی اطفاء حریق حمایت بکنیم. گاهی وقتا این تو این چند سال هم هست دستگاه های دمنده‌ای که برای مثلا خاموش کردن آتیش از گروه های محیط زیستی فراخوان میدن، حالا مبالغی رو جمع میکنن یا شاید ما امکاناتی به فارغ از امکانات حالا نقدی بتونیم در اختیارشون قرار بدیم، میتونیم از اینا حمایت بکنیم. در نهایت هم یادمون باشه توصیه‌های خیلی ساده‌ای هستش که وقتی میریم تو عرصه‌های طبیعی یه اجاق گاز کوچولو با خودمون ببریم، خواهیم چای بخوریم، آره خیلی هم مزه میده چای خوردن تو عرصه طبیعی، ولی خب بهتر اون اجاق گاز انجام بدیم این کار رو. شما هم به ما بگید که چه کار دیگه میتونیم انجام بدیم درباره این که کمک بکنیم به آتیش نگرفتن جنگل هامون. برای ما کامنت کنید.